خب و برایتان وقتی که مراحل که ما گفتم شما تعقیب کردین، تو یک صفحه میایه، بعد علامه لوگوی ویندوز میایه. منتظر هستم. خب شما از طریق فلش پیش بردین یا سی دی، این پروسه است. چی لپتاپ باشه چی دسکتاپ باشه مشکل نیست. علمی ویدیو رو به صورت کامل شما دقیق بشنوین انشالله که میتونید در لپتاپ دسکتاپ در هر نوش اینستال بکنید. خب پیش میریم. خب این مرحله میایه. این مرحله که آمد ویندوز میگه در کدام زبان انستال شوه، میگیم که انگلیسی انستال شوه. تایم کرنسیز یونایتد استیت همو استاندارد است، همین کلیک میکنیم. کیبورد متدش هم استاندارد یو اس، همین کلیک میکنیم. فقط نکست. بعد از او میگن که ویندوز انستال شوه، میره ویندوز مرحله انستالیشن. خب کمی وقت میگیره، منتظر باشین. من بعض مراحلش اسکیپ میکنم. خب بعد این مینو باز میشه. ما میگه پروداکت کی رو برای ما اینجا وارد بکنیم. شما اگر ویندوز خریده باشین لایسنس دار شما لایسنس که در پشت پاکت دیویدی است اینجا نوشته کنین. بعد به شکل قانونی شما میتونین که ویندوز انستال بکنین. خب اینجا افغانستان است، ما چون مشکلات اقتصادی و گپا هست به شکل غیر قانونی از استفاده میکنیم. I don't have product key کلیک بکنین. بعد در قسمت نسخه های از یا ورژن های از ویندوز می کدام ورژن یا نسخهش انستال میکنین. خب من یک سلاید آماده کردم رو براتون تشریح میکنم. خب در قسمت میاییم فیچرها که است، مثلا از هوم که است، اگر ورژن هوم انتخاب بکنیم دیوایس انکریپشن است ولی دومین جوین دیگه گروپ پالیسی بیت لاکر این قسمت ها رو نداره. اگر ویندوز 10 پروش انتخاب بکنید مثلا دیوایس انکریپشن، دومین جوین، گروپ پالیسی داره، بیت لاکر داره، ریموت دسکتاپ داره، این قسمت ها را یا این فیچر ها را داره. اگر انترپرایز انتخاب بکنید در پلوی گزینه ها گزینه دایرکت اکسس، ویندوز تو گو کریئتور، اپ لاکر این گپا را داره. اگر جکشن اینستال بکنید تمام هم فیچر ها را داره، بخاطر که در مرحله آموزشی استفاده بکنیم. خب میریم دوباره در مرحله اینستالیشن خود. خب ما تشریح کردیم براتون. اگه برای خانه استفاده میکنین هوم کلیک بکنین. برای اطفال اگه میخواستین به شکل دفتر یا استفاده بکنین پرو انتخاب میکنین، ویندوز 10 پرو. اگه مرحله به خاطر تحصیل انتخاب میکنین ادویکیشن انتخاب بکنین. اگه میخواستین بخی ورژن فولش استفاده بکنین همو انترپرایز انتخاب بکنین که امی ستاپ انترپرایز نداره. خب ما پرو رو انتخاب میکنم. پرو ویندوز 10 پرو. نکست. خب بعد از این مرحله نکست ما اینجا قوانین مایکروسافت داریم، اینا رو مکمل بخوانید اگه وقت داشتین. اگه موافق بودین I accept license شو، اگه موافق نبودین I accept نگید چه انستال نکن. خب ما مجبور موافق هستیم دیگه I accept license. همین موضوعات کدام چیز خاص نیست، مربوط به مایکروسافت است، قوانینش هست. نکست. بعد از اون میگه که خب شما میخواین ویندوز تان در هارد دیسکتون انستال بکنین. میگیم که خب اگر بخواین که ویندوزتان مثلا ویندوز 10 میخواستن 11 بکنین، خب در فلش بوت بله 11 بکنین، اینجا اپگرید کلیک کنین، خودش اپگرید میشه، یعنی یک ورژن بالا میره. اگه میخواستن از سر نو اینستال بکنین، 7 اس میخواستن 10 اینستال بکنین، یا لینکس اس میخواستن که ویندوز بکنین، در قسمت میگیم کاستوم اینستال ایره کلیک میکنین. وقتی که کلیک کردین یه براتون هارد دیسک تا نشان میده. هارد دیسک ما 50 جی بی است، ممکنه شما 500 جی بی باشه، 800 جی بی باشه، 350 جی بی باشه. خب ما از این قسمتی مرحله پارتیشن بندی هارد دیسک است که قسمت ما تشریح میکنیم. این گزینه ها ریفرش به معنی که ریلود میکنه، دیلیت این قسمت مکمل دیلیت میکنه می پارتیشن. خب اینا غیر فعال است. ما میگیم که یک هارد دیسک دارم اثر نوی پارتیشن بندی میکنم، نیو یک دیسک بساز برش. چند جی بی میگیم که ای 50 جی بی 30 جی بی. شما میتونید 300 انتخاب بکنید. 30 1 2 3 این شد 30 جی بی. اگر شما 300 جی بی 300 نوشته بکنید بعد 3 تا 0 بانید، چون این به اساس ام بی این قسمت فرم است که ما به اساس ام بی میتونیم که همون جی بی خود مشخص بکنیم. 30 1 2 3 و بعد اپلای. خب 30 جی بی برای ما ساخت، منتظر می باشیم.
خب 3 جی بی ساخت. فرضاً شما درایو سی رو خوب 100 جی بی بگیرین چون بعضی برنامه رو اینستال میکنه. یعنی درایو اول ما پارتیشن 2 ما درایو سی است. این 50 ام بی مربوط سیستم فایل هست. این درایو اینستال میشه. و پایینتر یک دیسک 20 جی بی دیگه هم داره میره ما پارتیشن میکنیم، یعنی بخش بندی میکنیم، میگم این قسای صحیح است. اگه 500 جی بی بود شما در کامپیوترتون میتونید 2.5 باز 3 تا 0 پیش اضافه کنین 2.5 جی بی. خب همین سایز 20 جی بی صحیح است، اپلای میکنیم. حالا ما دو دیسک داریم، یک پرایمری و یکی هم 20 جی بی. در کدامش اینستال میکنم؟ من در 29 جی بی اینستال میکنم. خب این گزینه ها فعلا فعال شد، پسر فعال نبود. مثلا میخوای مکمل پارتیشن دلیت بکنی، کلیک بکنید از قسمت دلیت میشه. دلیت مکمل دلیت کرد بره. اصلا رو میتونی کرییت بکنید. کلیک کنید میگه نیو من کرییت میکنم، همین سایز صحیح است. اوکی. متوجه باشین وقتی که دلیت میکنیم مکمل دیتایتون حذف میشه. دیتایتون نباید حذف شود. و این درایو سی است. درایو سی هم اول. خب قبل از اینکه کامپیوترتون ویندوز داره میخواین ویندوز اینستال بکنین، قبل از اینکه دیگه گزینه ها بیاین اینستال شروع بکنین، شما یک کار بکنین که من براتون راهنمایی میکنم. این است که قبل از اینکه اینستال بکنین در درایو تان برین ببینید که درایوی که ویندوز است کدام درایو است، همون رو اصلاح بکنید. من داخل کامپیوتر میشم، ما کامپیوتر رو باز میکنه. ما کامپیوتر رو که باز کردین اینی درایو سی است. این راست کلیک کنین بگین رینیم، یعنی من نام از را تغییر میدم. در قسمت نوشته کنین که ویندوز، انتر و ایم کانتینیو. این درایو به نام وین تبدیل شد. وقتی که شما در مرحله اینستالیشن آمدین اینجا به جای درایو 0 پارتیشن وین نوشته، باز بر شما مشخص میشه که این درایو چی است؟ درایو سی است. باز زمین اینستال بکنین، نکست بکنین، اینستال میشه. اگر شما خب همین کارو بکنین از بالا پایین 50 ام بی خب معلوم دار است که درایو نیست و این درایو سی است، یعنی درایو چی نیست؟ ویندوز نیست. خب این درایو سی است. نکست همون کاری که گفتم بکنن بهتر است که دیگه کدام درایو دیگه ایتونو دلیت نکنه. نکست. خب در این مرحله میای مرحله اینستالیشن است. کاپینگ ویندوز فایل ها رو کپی کرد و این قسمت اینستالیشن است، اینستال میکنه یا 0 تا 100 اینستال میشه. من یک تکنیک براتون یاد بدم. کامپیوترایتون که ویندوز میکنن اگه قسمت همین تو به شکل نرمال 1 2 3 همین قسم تا 100 پیش رفت دیسکتون مشکل نداره. اگه که یک بود باز 50 شد باز 100 شد به این معنی کار دیسکتون کدوم مشکل داره. یعنی اگه بخواین که از طریق ویندوز بفهمین کار دیسک از مشکل داره یا نداره. خب منتظر میمونیم که تکمیل شود. خب 1% پیش رفت. خب ما بعض قسمت ها را اسکیپ نکردیم تر کردیم که وقت ما ضایع نشود. خب این تا که پوره میشه ما بعض موضوعات دیگر را بر شما تشریح میکنیم. این که چطور ما یک فلش بوتیبل بسازیم. خب ساده است که شما باید یک برنامه از بوتیبل اینستالیشنش رو دانلود بکنید که من در ویدیو اول سلاید اول برای شما تشریح کردم که برنامه چی است؟ رفوس است. برنامه به نام رفوس. دیگه برنامه هست که من رفوس رو براتون در این ویدیو کار میکنم. خب اینترنت صفحه کروم باز بکنین. اگه خودتان اینترنت نداشتین شما باز کار بکنین که از یکی از رفیقایتان همین رفوس ستاپش بگیرین توسط فلش. و این متوجه باشین که وقتی که شما بخواین اینستال بکنین یک فلش بوتیبل بسازین همین فایل داخل فلش مکمل حذف میشه. این باید که متوجه باشین که فایل ضروری تا نگه بود حذف نشود. خب صفحه براوزر رو باز میکنین، نوشته میکنین که رفوس. وقتی شما رفوس نوشته کنین رفوس هم درست است یا latest version download انتر بکنین. وقتی که شما انتر کردین این مینو باز میشه. رفوس آی ای یعنی خود وبسایت چیز کلیک میکنین بالای ازی تا که وبسایت باز شود. وبسایت باز شد. خب وقتی وبسایت باز شد من پایین شکل برنامه است رفوس میایین قسمت دانلود رفوس اینی فایل دانلود میکنیم. خب کلیک میکنیم بالایش تا که دانلود شه همین فایل. وقتی که کلیک کردین اتومات فایل در قسمت دانلود میشه و دن سایز بسیار کم است. خب میبینیم که فایل ما در حال دانلود شدن است. 1 MB است 1.365 کیلوبایت. خب میایم تا وقتی یک دفعه میبینیم 51% پیش رفته اینستالشن ما. خب ببینیم اینستال دانلود شد. بله دانلود شد. راست کلیک کنیم شو این فولدر. خب شو این فولدر کردیم این فایل برای ما رفوس
دانلود شده. دبل کلیک میکنین بالش که همین فایل باز شود. خب یس بعد فایل باز میشه. خب وقتی که شما برنامه رو کلیک کردین باید قبل از او فلش وارد کامپیوترتون داخل شده باشه که سایز 8 جی بی و پایین نباشه، چون این فایل ویندوز معمولا 5 جی بی از 5 جی بی به بالا است. وقتی که فلش انداختین این فایل که باز شد، همین فایل رفوز، همین برنامه رفوز از این قسمت خودش دیتکت میکنه فلش 32 جی بی است و اینجا هم شما میاین از قسمت سلکت ایمیج ویندوز انتخاب میکنید. خب از این قسمت شما اما ایمیج ویندوز انتخاب میکنین. ایمیج ویندوز چی است؟ من برای شما طریقه دانلود ایمیج ویندوز دارم، براتون در یک ویدیو جداگانه براتون تشریح میکنم، باز میتونین اون رو ببینین. خب سلکت کلیک میکنین. خب این قسم یک منو باز میشه. وقتی سلکت شما کلیک بکنین از اینجا ایمیج انتخاب میکنین. داخل درایو دی کامپیوتر من در فولدر سافت ویر داخل شدم. اینجا من ایمیج ویندوز دارم که من اون رو سلکت میکنم. وقتی که سلکت بکنم دیگه میتونم پیش برم. اپراتینگ سیستم کلیکش میکنم، دبل کلیک که باز شود. ویندوز 10 و ویندوز 10 اینی دو تا دارم. ویندوز 10 دبل کلیک کو یا از اینجا اوپن بگی خودش سلکت میکنه. خب ویندوز 10 انتخاب کرد خودش. خب وقتی که ویندوز انتخاب شد از این قسمت پارتیشن اسکیمش انتخاب میکنه که جی پی تی باشه یا ام بی آر. این هارد دیسکتون چه قسم پارتیشن شده، جی پی تی یا ام بی آر. ایره شما میتونین که از قسمت سیستم انفورمیشن مشخص بکنین. در استارت بutton کلیک میکنین یا نشتا میکنین که سیستم انفورمیشن. وقتی که سیستم انفورمیشن کلیک کردین در بالایش کلیک بکنین براتون معلوم میشه که هارد دیسکتون چی هست و بایوسش. یه قسمت بایوس است که بایوس شما چی است، یو ای است یا چیز دیگه. این منو برام باز میشه. این قسمت سمریش هم میتونن از اینجا ببینین، هم میتونن از طریق بایوس ببینین. خب همین راحت از طریق گرافیکی من از اینجا میبینمش. قبل از اینکه شما ویندوز انستال بکنید باید مشخص بکنین که کامپیوترتون بایوسش مودش چی است. ببینیم بایوس ورژن، یعنی بایوس مود از لیجیسی است. لیجیسی یعنی یو ای نیست. این قسمت میایم لیجیسی به این معنی که ام بی آر است، این خودش بایوس انتخاب میکنه. اگر شما جی پی تی رو انتخاب بکنین بازی یو ای انتخاب میکنه، پس ام بی آر است. یعنی بایوس ام بی آر به معنی لیجیسی درست است و جی پی تی به معنی همون یو ای و این ما براتون واضح تشریح میکنم. همین قسم که براتون فهمیده شما اینجا ساده گفتم، یعنی مفهومش دیگه چیز است. و بعد هم انترفیس نو اینستالشن باشه و از قسمت استارت شما کلیک میکنین. وقتی که استارت کلیک کردین شروع میشه به امو بوتینگ. در این قسمت میایه هم از 0 شروع میشه تا 63% و بعدم 98% و همین قسم که تکمیل شد شما کلوز کلیک میکنین. فلش تون بوتیبل تبدیل شد. همین ساده بود خلاص. فلش شما آماده بوتیبل است. باز میتونید استفاده بکنین در کامپیوترتون بندازین و اینستال بکنین که طریقه اینستالشن شما براتون گفتم. فعلا اینستالشن ویندوز ما در 99% رسیده. خب وقتی که 99 تکمیل شد اینستالینگ فیچر است و اینا هم زودتر میشه، بعد خلاص میشه. یک اینستالشن ویندوز حدودا کامپیوتر کار دیسکش HDD باشه حدودا وقتش میگیره یک 30 دقیقه 25 دقیقه، ولی SSD باشه در 10 دقیقه انشالله اینستالشن تکمیل میشه. خب بعد اینستالشن تکمیل شد کامپیوترتون یک ریستارت میشه. این ریستارت بعد از 5 ثانیه میشه. کامپیوترتون ریستارت. خب میگه پرس اینی که شما کدام کی رو کلیک نکنین خودش اتومات میره در قسمت بوتیبل. اگه کی رو کلیک کردن به این که باز داخل اینستالشن میشه. خب getting device ready, starting service, getting ready. خلاص شد بخیر اینستالشن.
من اینستالشن داخل یک ورچوال باکس کردم، عین کار شما میتونید در کامپیوترتون بکنید. خب بعد از اینکه مراحل اینستالشن خلاص شد میگه ریژن، منطقه‌ای که از این کامپیوتر استفاده میکنید انتخاب کنید. میایم بالا افغانستان. یس. خب شکل کیبورد و لیاوتش، استراکچرش میگم یو اس استاندارد سمو باشه. نکست. و از این قسمت کدام لیاوت اضافه علاوه میکنم؟ نه نمیکنم. مثل یس اسکیپ، یعنی میگذاریم از این مرحله. منتظر باشین. خب فعلا این قسمت آمد، بعضی مراحلش گذشت، خودش اتوماتیک میگه چگونه از این استفاده میکنین. میگیم set up for personal use، یعنی برای کارهای شخصی استفاده میکنم. اگه برای کدام شرکت استفاده میکنین پایینش انتخاب بکنین. خب کلیک کنیم. بعد وقتی کلیک شد میگم next. بعد در این قسمت برایش یک یوزر نیم میتیم. خب این قسمت اگر شما اکاونت داشته باشین در مایکروسافت میتونین که اکاونتتون، ایمیلتون، موبایلتون، اسکایپتون بتونین. میگم آفلاین اکاونت. ما آفلاین اکاونت استفاده میکنم. خب sign in to enjoy full range Microsoft apps میگم که limit experience، یعنی تجربه محدود. خب میگه از کامپیوتر کی استفاده میکنه، نامش میبریم. فرضاً میگیم که شهاب استفاده میکنه. خب next. بعد برش پسورد 1 2 3 4 5 قسمت میتونم که ببینیم پسورد خود. next. کانفرم، اون پسورد تکرار میندازیم. next. این یک سه سوال میپرسه، رو برش جواب میتیم. میگه که در کجا تولد شدن، میگیم فرزند در تخار افغانستان. next. پایینتر میگه که والدینتون در کجا با هم ملاقات کردن، هم تک چیز اسیرم تخار. این سوالات است که اگر اکاونتتان فراموش شد یعنی میتونه یک چیز نوشته کنه، انشالله که آزمایش برو دوباره فعال کرد. خب این مرحله می پرایوسی است. موقعیتون نمیخواین که مایکروسافت بفهمه یا بعضی برنامه استفاده میکنه، میگم نه نمیفهمم، باید نفهمم. فایند مای دیوایس یعنی کامپیوترتون پیدا کرده بتونه، میگم نه نتونه. ادورتایزینگ آیدی، یک آیدی ادورتایز براتون بسازه که برنامه برات بعضی از اعلانات بتونه، میگم نه ناشم نه. و این دیاگنوز دیتا خوب است که کدام مشکل در ویندوز رخ داد خودش اتومات حل میشه. این هم خوب است، باز بخونین متنشه. و accept. خب اینجا کاستومایز اکسپریانس است، یعنی در کدام بخش استفاده میکنیم. اسکیپ میگذاریم. اگه شما خواستین میتونید که گزینه‌ای که هست انتخاب بکنید. سلام. یه کم وقت میگیره. خب این هم بود تکمیل اینستالشن ویندوز 10 ما. انشالله که به امیدی که مفید تمام شده باشه. خب اگه میخواستن که ویندوز دیگه دیتیلش بخونن، مثلا رفوس، یومی، بایوس، ورژن ها، اینا فرقایشون چی است، بوتکیا، دانلود، انواع سیستم عامل ها و نصب سیستم عامل لینکس، پلیلیستی که برای شما آماده میکنم، باز امور رو تعقیب بکنین. موفق و کامگار باشین. الله نگهدار. چینل ما را لایک، کامنت، سابسکرایب بکنین. وقت خوش.